مثل اینکه اینجا نمایی از آلاچیق هستش، درست؟ آره برای دور آتیش گیره. تو این ویدیو ما در مورد اقامتگاه اوغوزخان و آلاچیق ترکمنی صحبت میکنیم. البته باید اشاره کنم در ویدیوهای بعدی در جای دیگه درباره آلاچیق ترکمن صحبت خواهیم کرد. لایک و سابسکرایب یادتون نره و ما رو به دوستان گردشگرتون معرفی کنید. در خدمت آقای نور محمد جاهد هستیم، صاحب اقامتگاه اوغوزخان که ما الان در این مکان هستیم در خدمت ایشون. آقای جاهد خوب هستین؟ انشالله عیدتون هم مبارک باشه. این روز هم عید قربان هستش، یه ارج و قرب زیادی و بالایی داره بین اقوام ترکمن. آقای جاهد اگه افتخار بدین، ما دوست داریم توضیحاتی در مورد اقامتگاهی که احداث کردین و در مورد قوم ترکمن اگه میشه توضیحاتی بدین که ساختمان‌ها، رنگ‌ها، لباس‌ها. هستیم که استاد بزرگی هستن در مورد فرهنگ ترکمن. من دیگه سخن کوتاه میکنم، در خدمت آقای جاهد هستم. خواهش میکنم. خیلی خوش اومدین، عیدتون مبارک. این اقامتگاهی که مشاهده میکنید سال 96 شروع کردیم به ساختنش. سال 97 استارت خورد، افتتاح رسمی شد. این اولین اقامتگاه شهر گنبد هست. از همون زمان هم داریم کار میکنیم، در خدمت مردم عزیز کشورمون از اقصا نقاطش میان اینجا، ما در خدمتشون هستیم. بعد جایی که ایستادیم روستای ساریبخش 15 کیلومتری غرب گنبد. بعد از همون زمان این خونه ای که پشت سر ماست، اول استارت بنده از همینجا زدم. این خونه پدری ماست. بعد از همونجا استارت خورد و از همین با 3 تا اتاق شروع کردم. الانم که 12 تا اتاق شده. سال به سال گسترشش دادیم. بعد از اون طرف هم ما چون خودمون پرورش اسب داریم و اسبای مسابقه‌ای داریم. بله. همین اردیبهشت 26م صوفیان مسابقات زیبایی اسب اصیل ترکمن برگزار شد. ما اسبمون اول شد. بسیار بله. بعد هم تو کورس جایزه مقام گرفت به اسم اشخابات. اسب ترکمن نژاد آخالتکه تو کل دنیا معروفه، زیباترین نژاد تو کل دنیا شناخته شده است. برندش به اسم ترکمن است. کلا یه برند شده تو کل دنیا، خدا را شکر. ما هم اسب توربرد داریم، هم دخول داریم، هم اسب نژاد ترکمن. خدا 3 سال پیش هم همینجور 2 سال پی در پی شد. 3 سال پیش بود، یکم امسال. بعد چند سال پیش هم یه اسب دیگه‌مون بود، اونم خدا را شکر تو هم زیبایی هستیم. اسبای کرسی هم داریم، میز پاور، استیکر، خلاصه خیلی خوب. آقای جاهد چی شد که به فکر احداث اقامتگاه بومگردی افتادین؟ خب ما میدونیم که تعریف از خود نباشه، من خودم ترکمنم، ولی ترکمن ها به مهمون نوازی خیلی معروفن تو کل ایران. البته که همه اقوام ایران عزیزمون مهمون نواز هستن. بله. حالا چی شد که به فکر احداث اقامتگاه بومگردی افتادین؟ حالا که میفرمایین خانه پدریتون هست، خودتون هم اینجا سکونت داشتین. بله. که تبدیلش کردیم به یک اقامتگاه، یا اینکه خونه شخصیتون جدا هست؟ به چه صورته؟ من تو همین خونه بزرگ شدم. من 3 تا برادر، 4 تا خواهریم. بعد چون همیشه خدا رو شکر پدر مادرم همیشه مهمون زیاد داشتیم، میومد میرفتم. بعد پدر مادر ما که فوت کردن دیگه، خدا رفتگان شما رو هم بیامرزه. بعد خب هرچی باشه اونا دیگه نبودن. و بعد ما همیشه بون میگفتیم، چون همیشه میگفتم آموزه های کل ایرانی‌ها همینن، یعنی مهمان نوازن، به خصوص بین قوم ترکمن. به همین خاطر مهمان جایگاه ویژه داشت. ما تا به امروز واژه مسافر به مهمونامون به کار نبردیم. هر که به این سرای درآید آب نانش دهید و از دین ایمانش نپرسید. ابوالحسن خرقانی جمله قشنگی داره، میگه هر کس به این سرای درآید آب نانش دهید و از دین ایمانش نپرسید. هر کس نزد خدا به جانی ارزد، نزد ابوالحسن به نانی ارزد. اینو من اعتقاد خودم بود. من اونجا تابلو کردم زدم، اینجا که رسیدی مکن احساس غریبی، این کلبه درویشی تعلق به تو دارد. و نیتم اینه هر وقت اینجا اومدن مهمان اون لذت ببره. بعد از این محیط اقامتگاه های بومگردی هم تو چیزی که هست، رسالتشون بومگردی ها اینه که با آداب و رسوم و فرهنگ هر منطقه‌ای که میری اونجا معرفی بکنه. منم هم موقعم نیتم اینه که
به عنوان عضو کوچکی از این جامعه گردشگری فرهنگ ترکمن رو در حد توانم تا اونقدر که بلدم به مهمونام منتقل کنم. خیلی هم عالی. ممنون آقای جاهد عزیز. حالا آقای افتخاری عزیز از من خواستن که توضیحاتی در مورد آلاچیق‌های سنتی ترکمن بهتون بدم. من خیلی دوست دارم این امر رو محول کنم به استاد جاهد عزیز که خودشون با زبان شیرینشون خواهش میکنم لطفا این کار رو تقبل بفرمایید، چون هم خونه شما هم هستیم، اینقدر زیبا و شیوا و بلیغ دارین صحبت میکنین. خواهش میکنم که در مورد آلاچیق‌های ترکمنی هم توضیحات لازم رو به بیننده های عزیزمون من در حد توانم اطلاعاتی که دارم، حالا من البته اون سبک قدیم و خونه‌های قدیم اون من داشتم، اون البته اینا یه نمونهش اینجا هست، البته نصفش. مثل اینکه اینجا نمایی از آلاچیق هستش، درست؟ آره برای دور آتیش یه نمایی از آلاچیق ترکمنی هستش که این نیم کره رو شما نصف کردین که یه چیزی بشه و دور آتیش بشه. آره نشست استفاده کنید. خب آقای افتخاری تشریف میارین. آلاچیق ترکمنی در واقع اسمش اوی هستش. اوی به معنی خانه هست در زبان ترکمنی. آغاج اوی یعنی خانه چوبی. این خانه ها اسکلتش در واقع از چوب بوده. شکل نیم کره داشتن به این صورت که میبینین شما در سمت چپ من. این نیم کره مقاومت بسیار زیادی در مقابل بادهایی که توی صحرا و ترکمن صحرا میوزیده داشتن. این بالا شما میبینین یک دایره شکلی ایجاد شده روی سقف آلاچیق، بهش میگن توینوک. این توینوک رو وقتی باز میکنن و به خاطر تهویه‌ای که بخواد ایجاد بشه، اینجا وقتی اجاق رو روشن میکنن، آتشدان رو روشن میکنن، دودش به سمت بالا حرکت میکنه و از بالا خارج میشده و اینجوری بوده که اعضایی که داشتن داخل اینجا زندگی میکردن دود آتیش اذیتشون نمیکرده. حالا چرا آقوی، چرا قاراوی؟ اینم شاید سوال باشه براتون. آقوی معمولا مربوط به خان یک روستا بوده، به خاطر همین به اسم بعضی از پسرهایی که نوزاد بودن رو میذاشتن آقویلی، یعنی دارنده، صاحب خانه های آقوی. امید و آرزو میکردن که با داشتن این اسم بتونن خان یک روستایی بشن در آینده. سیستم کاری این خونه ها هم به این صورته که حصیرهایی بوده در دور تا دور یک مرکزیت به صورت دوار و این تیرک ها، تیرچه ها که ما بهش میگیم اوق، از این حصیرها به سمت اون توینویی که دایره شکل هست بالا وصل میشده و اسکلت رو برپا میکردن. حالا فلسفه های خیلی قشنگی هم داره. میگن که این 4 خونه ها باید تعداد 365 تا باشه به تعداد روزهای سال و این تعداد اوق ها یا همین تیرک هایی که پایین حصیر و اون اوق، اون توینوگ بالا رو به هم وصل میکردن، تعداد ماه‌های سال بود. خیلی جالبه بدونین که وقتی اون بادای شدید و طوفان‌های بسیار سهمگینی که توی صحرا رخ میداده، این اسکلت در واقع این آلاچیق چطوری دوام پیدا میکرده و باد خرابش نمیکرده. یک کیسه، یک گونی وزندار حدوداً بگیم 20 کیلو 30 کیلو از سقف این آلاچیق آویزون می شده به سمت پایین و اون وزنه باعث ایجاد تراکم در اسکلت می شده. این یه مقدار خودشو جمع‌تر می کرده به سمت پایین و باد شکست پیدا می کرده از روش به این صورت. حالا شاید هم بگین این بالا چرا نمدیه در مقابل بارون، به چه صورت از خودش محافظت میکرده. میبینین که اینجا اجاقی هست، اجاق هم روش غذا درست میشه. یواش یواش با گذر زمان اون چربی دودی که از روی اجاق و گاز، اجاق و غذا، ما میگیم گاز چون زندگی الان رومون تاثیر گذاشته دیگه، اون دودی که از روی غذا بلند میشده حاوی چربی بوده دیگه، یواش یواش به این نمد میچسبیده، این شکلی نمد رو ضخیم میکرده و اون چربی باعث میشده که اون قطرات باران یا حالا خیلی
کم اتفاق میفته دیگه اینجا برف بباره. باران یا برف به خورد نمد این آلاچیق نره و از خیس شدن و خراب شدن نمد جلوگیری میکنه. در تکمیل این صحبت ها آقای جاهد به نکته خیلی زیبایی اشاره کردن که دونستنش خالی از لطف نیست. آقای جاهد بفرمایید. خواهش میکنم. ببخشید جسارتی شما من چیزی که میخواستم در تکمیل صحبت های شما بگم اون اینه که همین وسط که آتیش روشن میکردن مستقیم همین بالا اون نمده که وقتی کنار میزدن و وسطش هر وقت اون زمان تقویم قمری رو از اون میگرفتن. هر وقت که مستقیم به وسط هم عمود میشد اون شب 14 هم بود. بعد میگفتم نه کن امشب عمود از همونجا دیده میشد و ما میگفتن نه کن فردا امشب شب 14 همه. از فردا همون میگرفتن. این قمری از اون طرف میشه که قرص ماه کامل قرص ماه کامله از همونجا وقتی عمود میشد قرص ماه کامل ماه شب 14 همون مبنا میگرفتن. این مبنا شده مال قمری از اونجا میاد. این صحبت ما چند هزار سال قبل هیچ امکاناتی نبوده. بعد شمسی که میگن نگاه کن بین هر کدوم از این را من یه توضیح خدمتتون بدم. بین هر کدوم اینا همشون به یک سایزن به یک اندازه هستن. بین هر کدوم از اینا خورشید 4 تا هست و چیزی که هست 4 قسمته. هر کدومشون مال یک فصله. بهار و تابستان و پاییز و زمستان تشکیل شده از 4 تیکه حسیره. پس در نه همین سازی که من میگم الان تحریم میگن بهش. بعد همونو 4 قسمت است. بعد داخل چیزی که هست این مبنا که میگرفتن خورشید از همین جا 1 و 2 و 3 و 4 و 5 میگه 18 روز طول میکشیده از این وسط تا به این وسط برسه. اون زمانا من حتی عکسش هم دیدم یه جایی روی هر جایی که خورشید میستاده بهش یه گره میزدن. یک 18 روز. خب حسابش بکن 5 تا 18 روز میشده 90 روز که 3 ماه میشه. 3 ماه میشده که یه فصل میشده. بله اینم از کی شروع میکردن؟ از همون شب 14 هم که بعد مبنا که میگرفتن از اول نوروز. اینا 5 ماه مثلا خورشید شما حسابش بکنی الان دیگه مثلا روزا زیاد الان داره طولانی تر شده. بعد نگاه کن چیکار میگه هر چه میری جلوتر از بهار که میری جلوتر هوا گرمتر چون روزا طولانی تره. 3 ماه یعنی 5 تا 1 و 2 و 3 و 4 و 5 تا از اینا خورشید همیشه تو همین 5 تا خونه در حرکت بوده. بعد از اینجا مبنا میگرفتن مال زاویه تابش خورشید. بعد خب اون زمان هم خیلی اهل علم بودن اینا میدونستن همینجوری نیست. بعد منظورم به همین خاطر 4 تا فصل که باشه بهار، تابستان، پاییز، زمستان از همین مبنا میگرفتن. بعدم یه چیز دیگه هم کرد این حسیره. درست. شما هر چیز وقتی داخل میشینی اونایی که داخل نشستن فکر میکنن بیرون هیچی شنیده نمیشه چون داخل یه خونه. ولی همین که شما پچ هم میتونی پشت همین چون مردم اون زمان دامدار بودن ترکمنا همیشه حواسشون باید به داماشون میبوده. به همین خاطر طوری ساختن که بعد اینا رو میتونن راحت 2 نفر جمع کنن. مثلا 4 نفر میتونستن سریع جمع کنن. 2 تا شتر میشده. درست. بعد به همین خاطر برای جنگ‌های چریکی هم زیاد استفاده میشده. پس هر آلاچیق کامل بار 2 تا شتر. بار 2 تا شتر میشه. اینقدر وقتی جمع میشه حجمش کم میشه. بعد حسابش بکنین در اصل خیلی مثلا هر چیز هست اتها هست. من چیزی که میخوام بگم اون جایی که من خوندم 60 تاست این اوقا. تعداد 60 تاست. هر دایره 360 درجه است. بین هر کدوم 6 درجه 60 تا 6 درجه میشه 360 درجه. درست. بعد چیزی که فاصله هر اوق تا اوق 6 درجه میگرفتن 360 درجه. الان هم که کل دنیا رصدخانه های کل دنیا همین هنوزم به شکل آلاچیق هست. درست. آلاچیق ترکمن. البته خیلی بحث‌های طولانی داره. ضرب المثلی هم هست که بین ترکمن و رواج آقای جاهد میگفتن تاریخ قمری رو از بالا ببین تاریخ شمسی. اون به زبان ترکمنی چی بود؟ البته اونی که هست الان نکن اون ضرب مثلی که آیون نردن توینپتن گورنر. نکن یعنی یه چیزی که مثلا بخواد در آینده یه چیزی مشخص بشه میگن خب عجله نکن ماه شب 14 از همون بالای آلاچیق دیده میشه. یه چیزایی مثل ماه پشت ابر نمیمونه. ولی همون نگاه کن ما گفتم خدمتتون اول توضیحاتم اون شب 14 عمود وقتی قرص کامل میشه اونا میگفتن نگاه کن آیون نردن توی میگه عجله نکن ماه شب 14 که بشه بدر کامل بشه
از وسط همون آلاچیق بالای همون حالا بعداً مشخص میشه راست میگی یا دروغ. بله چی به چی. مثلا اتفاقات زیاد میفته دیگه، مثلا میگم فلانی پسر خوبیه فلانی، بعد من اطلاعاتی ازش میگه حجم عجله نکن، ما شب 14 کامل میشه از بالای توینوک دیده میشه. آره همون قشنگ بود. ممنون آقای جاهد، واقعا لطف کردین. البته من اطلاعاتی که در این مورد داشتم، بعد یه چیزی هم هست اگه دیدم چند تا چیز یاد گرفتم. نه خواهش میکنم. من یه چیزی دیگه هم خدمتتون بگم، اگه شما دیده باشین کل خونه‌های آلاچیق ترکمن‌ها درشون کوتاهه، شما باید خم بشی بری داخلش. درست. 2 تا دلیل داره. یکی اینه که شما پادشاه هم که باشی این خونه احترام داره، حرمت داره. پادشاه هم که باشی خم باشه بیا داخل. درست. به احترام این خونه اهل خونه این خونه حرمت داره. بهش میگن شما پادشاه هم که باشی اگه بخوای وارد این خونه بشی احترام بذار بیا داخل. یک دلیلش اینه. یه دلیل دیگه هم اینه که چون ساز چوبیه اگه بیشتر باز باشه امکان شکستگی و تو باد و اینا، بعد تو زمستان سرمام خیلی زیاده. سعی می‌شده که از ابعاد کوتاه‌تری از چوب‌ها استفاده بشه، مقاومت بیشتری هم داشته باشه. آره البته اینم قدمتش واقعا پس یه سازه مهندسی حساب خیلی اتفاقا چند هزار سال قدمت دیگه. بله. اتفاقا اینا چون بیشتر مردم اون زمان دامدار بودن از پشم گوسفنداست دیگه. نمدها هم از پشم گوسفنده. آره. اوایل که خونه رو میسازن نمد هنوز دود نخورده، اوایل به اونم میگن آقای. بعد هرچی بیشتر دود بخوره میگن قرایی. اونم هست. از اون زمانا وقتی من پسرم داماد میکردم، مثلا اون زمانا مثال دارم میگم، یه خونه براشون نداشته باشه، خونه نمیساختن، این طرف پدر و مادر و بچه‌ها میخوابیدن، اون طرف مثلا تازه داماد میخوابیده، بهش میگفتن توتلق یعنی یه چیزی که مثلا حائل. آره حائل، پرده حائل. البته نگاه کن اگه خوب دقت کنی پارچه سفیده. همین الان هم چند سال پیشم تزیین ماشین عروس هم هست. این سفید بودن زمینه مال چیه؟ یعنی سفید بخت بشی. شما اگه خوب دقت کنی یه دونه از این پارچه ها هم شبیه هم نیست. زندگیتون یعنی آرزوی این که زندگیتون رنگارنگ، یعنی این یه روزتون به روز دیگه‌تون شبیه نباشه. این تجربه زندگی در روستای ترکمنی رو میتونین اینجا در واقع توی این فضایی که آقای جاهد فراهم کردن کامل تجربه کنین، چرا که هر مواد غذایی که اینجا تهیه میشه و خدمت شما گذاشته میشه همش ارگانیکه. آقای جاهد خودشون کشاورز هستن، برنج میکارن، برنجی که استفاده میشه توی غذای چک درم کامل ارگانیک و حاصل دسترنج خودشون هست. شیر، ماست، لبنیاتی که اینجا استفاده میشه حاصل دامپروری آقای جاهد هستش خودش. اینجا نون رو خودشون با آردی که خودشون درست کردن، با گندمی که خودشون کاشتن نون رو میپزن و خدمت شما گرم میزنن. مربا، عسل، کره، پنیر، هر چیزی که باشه، شام و ناهار و هر چیزی که شما فکرشو بکنین سر سفره بیاد به صورت کاملا ارگانیک و محلی تهیه شده. و خب در مورد فضا هم اگه بخوایم بگیم، شما واقعا میتونین در یک فضای کمتر از 600-700 متر، شاید هم بیشتر باشه این فضا، کل فضا بالای 1000، کل فضا حدوداً کمتر از 1000 متره، ولی شما حس میکنین که توی یک روستای خیلی کوچولو موچولو مینیمال هستین که با بقیه مسافرها میتونین با هم صحبت کنین، بشینین توی فضای کاملا بومی. تشکر میکنم از آقای نور محمد جاهد که فضای اقامتگاه رو توی این روزها در اختیار ما گذاشتن که بتونیم این ویدیو رو ضبط کنیم. خیلی ممنونم آقای جاهد عزیز، متشکرم. انشالله سفرتون پر برکت باشه، عمری با عزت و سلامت کنار همسر و فرزندانتون و عروس عزیزتون داشته باشین. انشالله پسرای بعدیتون هم زودتر دوماد کنین و خودتون بشین آقویلی روستا. خیلی خوش اومدین. اگه حرفی سخنی در آخر دارین ما در خدمت شما هستیم و از خدمتتون رفع زحمت کنیم. خیلی خوش اومدین. من حرفی ندارم. خلاصه ما در حد امکان اینکه میخوایم معرفی فرهنگ قوم ترکمن، من کارم همینه. من در خدمتتون در حضور شما بودم. البته اگه سوالی چیزی باشه من در خدمتم. بیشتر از این هم همکاری، سوالی چیزی باشه من در خدمت. خیلی هم خوش اومدین، راضی باشین. خلاصه من در حد توانم لطف کردین آقای جاهد. خیلی متشکرم. عیدتون هم مبارک باشه ان شاء الله. سالیان سال.
خواهش در می‌کنم. کنار عزیزانتون. ممنونم. همچنین انشالله شما هم همیشه خوش باشین. انشالله. انشالله از خدا دل خوش براتون میاد. تنی سالم و دل خوش. خیلی خوشحالم که تو این روزایی که استان گلستان بودم تونستم با آقا سعید آشنا بشم. واقعا برای من توی سفرام مهمترین چیزی که دریافت میکنم آشنایی با آدماییه که برام خیلی ارزشمند میشن. یعنی من سفرامو که تموم میکنم سالها بعد، طی سالیانی که سفر زیاد کردم، سالها بعد فقط دلتنگ آدمایی میشم که تو سفرام دیدم. امیدوارم بازم آقا سعید رو تو زندگیم ببینم، چه تو ترکمن صحرا، چه جاهای نقاط دیگه کشورمون، چه هر جای دنیا که بشه، چون واقعا از این جور آدم ها درس گرفتم و یاد گرفتم خیلی چیزا و آدم های پری بودن که تونستن به من بیاموزن. واقعا ازت آقا سعید ممنونم بابت اطلاعاتی که دادی. واقعا امروز روز پختگونه‌ای بود برای من، اگه بخوام راحت بگم منو پخته تر کرد، چه در مورد ترکمن، چه در مورد موسیقی ترکمن و همچنین موضوعات دیگه‌ای که داشتیم. ازت خیلی خیلی ممنونم. میخوام انتهای ویدیو رو خودت ببندی برامون با شعری یا جمله‌ای ترکمنی، ویدیو رو ببندی و از دوستامون خداحافظی کنی. خب خواهش میکنم آقای افتخاری عزیز، اینم سعادت ما بود که میزبان شما باشیم. هر کاری از دستمون بر اومده کم هم اگه بود شما بزرگواری خودتون ما رو ببخشین. امیدوارم بازم تشریف بیارین شما رو ببینیم اینجا در ترکمن صحرای عزیز. حالا اگه بخوام یه بیت شعر هم بگم میتونم این شعر از مختوم قولی رو بگم که میگه bu dünya avadan xoş surat qizdir qola düşmez aşık bolanın qalar. در مورد فانی بودن این دنیاست و اینکه میگه این دنیا مثل یک یار و معشوقه زیباروییه که فقط درد عشقش میمونه و به دست نخواهی آورد. این دنیا برای کسی نمونده، فقط سعی کنیم که اسم و خوبی از خودمون به جا بذاریم و مهر و محبتی که پشت اسممون همیشه ذکر میشه. امیدوارم که به بزرگواری خودتون کم و کسری رو بخشیده باشین. هر چیزی هم که بوده بالاخره ما وظیفمونه که از مهمان‌های مثل شما پذیرایی کنیم و بتونیم در خدمت شما باشیم.